سلام دوستان، من مرتضی کریمی هستم از وبسایت باگنامه.ir. تو این قسمت از آموزش پایتونمون میخوام راجع به یه چیز خیلی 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 مهم توی برنامه نویسی صحبت کنم و اون چیزی نیست جز ایتریشن یا تکرار. خب بریم ببینیم ایتریشن یا تکرار اصلا چی هست. یکی از دلایلی که کامپیوترها خیلی مفید هستن اینه که میتونن خیلی سریع عملیاتی رو چندین بار تکرار کنن. پایتون راه‌های مختلفی رو برای تکرار کردن یک یا چندین قطعه کد فراهم کرده که یکی از اونا استفاده از حلقه‌های تکرار فور و وایل هست. حالا چرا از اسم حلقه یا لوپ استفاده می‌کنیم؟ چون در واقع وقتی شما یه لوپ یا یه حلقه رو در نظر بگیرید، هر جای اون حلقه که باشید و شروع به حرکت کنید دوباره میرسین به سر جای اول خودتون. در واقع شما دارین این حلقه رو تکرار میکنید، به خاطر همین بهش میگیم حلقه تکرار یا لوپ. خب بریم توی پایتون هم باش آشنا بشیم. مثلا میگم for x in علی، یه رشته به اسم علی تعریف میکنم، بعد باید یه دو نقطه بذارم، بعد باید بیام یه مقداری جلو و حالا دستورم رو بنویسم. مثلا میگم پرینت کن x رو، این دو نقطه رو میام جلو، مثل همون چیزی که توی دستور if گفته بودم، به خاطر این که بگم این دستور پرینت متعلق به این دستور for هست. خب چی کار میکنه؟ یه بار ران کنیم ببینیم. در واقع اومد چی کار کرد؟ اومد تک تک کاراکترهای این رشته علی رو برام چاپ کرد. ببینید گفتیم که از حلقه ها استفاده میکنیم که در واقع یه کاری رو تکرار کنیم. اون کارمون اینجا چیه؟ اینه که x رو هر دفعه چاپ کنیم. گفتم for x in علی، یعنی برای هر x که توی علی وجود داره. در واقع اومدم اینجا یه متغیر به اسم x تعریف کردم، حالا اسمش رو هر چی میخوام میتونم بذارم. بعد گفتم به ازای هر ایکسی که توی این رشته وجود داره بیا یه بار ایکس رو چاپ کن. اونم اومد چی کار کرد؟ بار اول اومد ایکس رو مقدارش رو برابر این کاراکتر ای قرار داد، چاپش کرد. بار دوم اومد ایکس رو مقدارش رو برابر این کاراکتر ال داخل این رشته قرار داد، بعد چاپش کرد. بار آخر هم اومد ایکس رو برابر این کاراکتر آی قرار داد و چاپش کرد. در واقع بهش گفتم بیا چند بار این دستور پرینت رو انجام بده. حالا چطوری بهش گفتم چند بار؟ در واقع وقتی که این کلمه این رو می نویسم، بعدش دارم بهش میگم که بیا چند بار این کارو بکن. این چند بار چطوری به دست اومد؟ فقط کافیه یه نگاهی به طول این رشته علی بندازیم. این رشته علی چند تا کاراکتر داره؟ 3 تا کاراکتر. اونم اومد چی کار کرد؟ 3 بار این دستور پرینت رو اجرا کرد. در واقع گفتم به ازای هر ایکسی که توی این رشته علی وجود داره، خب بیا برام این دستور پرینت رو اجرا کن. چند تا ایکس توی این علی وجود داره؟ بار اول ایکس برابر ای میشه، بعد ال، بعد برابر آی. 3 تا ایکس توی این علی وجود داره. در نتیجه 3 بار اومد برام این دستور پرینت رو اجرا کرد. توی دستور پرینت هم گفته بودم خود ایکس رو چاپ کن. در واقع بهش گفتم به ازای هر کاراکتری که توی این رشته وجود داره بیا این دستور پرینت داخل حلقه فور رو اجرا کن. پایتون هم اومد دید توی این رشته علی 3 تا کاراکتر وجود داره، هر دفعه هم مقدار اون متغیر x رو برابر اون کاراکتر قرار داد و در عوض اومد چی کار کرد؟ این دستور رو اجرا کرد. الان ببینین چه بلایی سر اون متغیر x که تعریف کردم اومده. چند تا خط میذارم که جداشون کنم. الان بیرون از حلقه میگم x رو چاپ کن. الان دوباره اجرا کنم، میبینید که اون حلقه اجرا شد، بعد اومد این چند تا خط رو چاپ کرد، ولی میبینید که این متغیر x هنوز وجود داره. من قبلا میومدم میگفتم مثلا x مساوی هست با کاراکتر a، بعد میتونستم بگم x مساوی هست با کاراکتر l، بعد میتونستم بگم x مساوی هست با کاراکتر i،
بعد بیام حالا هر دفعه این کارا تکرار کنم که برام این سه تا کاراکتر رو چاپ کنه. ولی دیدید که دیگه من لازم نیست هر دفعه این کارا بکنم، به وسیله یه حلقه این کار انجام میشه. در واقع لازم نیست همش این کارا تکرار کنم. حالا اینجا به جای اینکه متغیر x‌م رو هر دفعه بخوام اینطوری تعریف کنم و آخرین بار مقدار i رو بهش اختصاص بدم، توی یه حلقه تعریف کردم، گفتم for x، یعنی اینجا یه متغیر به اسم x تعریف کردم. آخرین بار هم که دیدید x هنوز باقی مونده بود و مقدارش برابر i بود، نه اینکه مثلا توی حلقه تعریف کردمش و بعد دیگه اون متغیر توی همون حلقه باشه و دیگه نتونم ازش استفاده کنم. نه، میبینید که باقی مونده. میتونم یه کار دیگه هم بکنم. در واقع میگم for y یه متغیر میتونم تعریف کنم دیگه، اسمشو هرچی بخوام میتونم بدم این. بعد یه لیست میام تعریف میکنم، مثلا یه لیست از نامهای مختلف، اسم یکیشون رو میذارم مهسا، اسم اون یکی رو میذارم رضا، اسم بعدی رو هم میذارم کیمیا. بعد باید یه دو نقطه بذارم. حالا باید دستوراتی که میخوام تکرار بشه رو بهش بدم. مثلا یه متغیر به اسم زد تعریف میکنم، مقدارش رو برابر صفر میذارم. بعدش هم میگم زد رو به علاوه مساویه با یک کن. در واقع اینجا چی کار کردم؟ گفتم به ازای هر وایی که داخل این لیست وجود داره، بیا چی کار کن؟ این دوتا کار رو برام انجام بده. این دوتا کار چیه؟ در واقع یه متغیر به اسم z تعریف کردم و مقدارش رو برابر صفر گذاشتم و بعد گفتم بیا حالا یکی به مقدار z اضافه کن. اینم میاد چی کار میکنه؟ میگه من به ازای هر وایی که توی این لیست وجود داره میام یه بار دستورات داخل این حلقه for رو انجام میدم. خب مقدار متغیر y توی این حلقه for یک بار برابر رشته مهسا قرار میگیره. خب حالا به ازای این کار باید بیام دستورات داخل حلقه رو انجام بدم. دستورش چیه؟ زد و مقدارش رو میدم صفر، بعد یه بار مقدارش رو یه واحد اضافه میکنم. برای بعدی هم همینطور. بعد مقدار متغیر وای برابر رضا قرار میگیره. دوباره این دوتا دستور پشت سر هم اجرا میشن و بعد مقدار متغیر وای برابر کیمیا قرار میگیره و بعد این دوتا دستور اجرا میشن و بعد هم که یه چیزی نیست از حلقه خارج میشه. الان اینو اجرا کنیم ببینیم چی میشه. در واقع هیچ اتفاقی نیفتاد. چرا؟ چون من گفته بودم به ازای هر وای که توی این لیست وجود داره بیا این کارو بکن. بعد دیگه نگفته بودم پرینت کن، نه کار دیگه. به خاطر همین هیچ چیزی به ام نشون نداد. الان میام چی کار میکنم؟ از حلقه خارج میشم، میگم پرینت کن زد رو، بعد هم پرینت کن وای رو. الان دوباره اجراش میکنم، میبینید که مقدار زد برابر یک شد و مقدار وای هم برابر کیمیا. در واقع بهش گفته بودم بیا سه بار این دستورات داخل حلقه فور رو اجرا کن. چرا سه بار؟ چون بهش گفته بودم به ازای هر وای که داخل این لیست وجود داره، خب هر دفعه میاد مقدار وای رو برابر اجزای داخل لیست قرار میده و این دستورات رو تکرار میکنه. توی این لیستم چند تا رشته دارم؟ سه تا. خب سه بار میاد این دستورات رو اجرا میکنه. بار اول زد برابر صفر میشه، بعد یکی به واحدش اضافه میشه. بار دوم هم همینطور، دوباره زد مقدارش صفر میشه، یکی به واحدش اضافه میشه. بار سوم هم دوباره همیشه زد مقدارش صفر میشه و بعد یکی به واحدش اضافه میشه. به خاطر همینی که مقدار زد برام توی خروجی یک چاپ شد. چرا؟ چون هر دفعه که حلقه تکرار میشه مقدار زد برابر صفر میشه و بعد یه واحد اضافه میشه و به خاطر همین صفر شدن است که مقدار زد اینجا یک چاپ شد، همش بیشتر نمیشد. و بعد هم گفتم وای رو پرینت کن. میبینید که آخرین بار که متغیر وای مقدار دهی شد برابر این رشته کیمیا بود، چون این رشته کیمیا میرفت داخل این متغیر وای.
در واقع توی مثال قبلی من اومدم از یه رشته استفاده کردم، الان هم اومدم توی این مثال از یه لیست استفاده کردم. در واقع شما میتونید از دیتا تایپ هایی که به صورت دنباله هستن توی حلقه فور استفاده کنید. به خاطر همین من توی مثال قبلی از استرینگ استفاده کردم و توی این مثال هم از لیست، چون در واقع همشون دنباله ای از یه سری اجزا هستن. حالا توی اون استرینگمون دنباله ای از کاراکترها بود و بعد گفتم به ازای هر کاراکتر بیا این کارا رو بکن، و توی لیستمون دنباله ای از دیتا تایپ های مختلف داریم و گفتم به ازای هر چیزی که توی لیستم وجود داره بیا این کارا رو بکن. بعدم با دیتا تایپ های بیشتری که به صورت دنباله هستن هم آشنا میشیم که میتونیم از اونا توی حلقه فور استفاده کنیم. حالا بریم یه مثال قشنگتر بزنیم. اینا رو پاک کنم، خروجی رو هم پاک کنم، یه متغیر به اسم نیم تعریف میکنم و داخلش مثلا یه اسم و فامیل میذارم، مثلا مرتضا کریمی. بذارین یه نکته هم راجع به کار کردن با وی اس کد بهتون بگم. مثلا من اینجا توی این خطی هستم که نوشتم، حالا میخوام از همین جایی که هستم برم خط بعدی. اینتر که بزنم میبینید که ادامه چیزایی که نوشتم هم میاد خط بعدی، مگه اینکه من بیام ته خط و بعد اینتر بزنم. ولی میتونم یه کار دیگه هم بکنم توی وی اس کد، میخوام وسط خط باشم و بعد بیام خط بعدی که خراب نشه. مثلا اینجا هستم، اینتر بزنم، میبینید که ادامش میاد خط بعد و خراب میشه. چی کار میکنم؟ میام کلیت های کنترل اینتر رو میزنم، میبینید که در واقع بدون اینکه چیزایی که ادامش بود بیاد خط بعدی، اومدم خط بعدی به جای اینکه بیام ته خط و بعد اینتر بزنم. حالا که متغیر نیم رو تعریف کردم، میام از حلقه استفاده میکنم. میخوام بگم به ازای هر کاراکتری که توی این متغیر نیم وجود داره بیا برام یه کاری رو بکن. یه متغیر به اسم کاراکتر یا همون چرکتر تعریف میکنم و بعد میگم به ازای هر کاراکتری که توی این متغیر نیم وجود داره یه دو نقطه هم میذارم و بعد میگم بیا برام این دستور پرینت رو اجرا کن. پرینت هم رو چی می نویسم داخلش؟ میگم بیا ایندکس هر کدوم از این کاراکترها رو چاپ کن اول بار. بعد یه علامت دو نقطه هم میخوام چاپ کنم. بعد هم میگم خود کاراکتر رو چاپ کن. پس چی شد؟ گفتم به ازای هر کاراکتری که داخل این متغیر نیم وجود داره بیا این دستور پرینت رو انجام بده. توی دستور پرینت هم گفتم اول بار ایندکس اون کاراکتر رو چاپ کن، بعد یه دو نقطه چاپ کن، بعد هم خود اون کاراکتر رو چاپ کن. اجراش کنیم ببینیم چی میشه. میبینید که در واقع اومد این رو برام انجام داد و الان اینطوری فهمیدم که مثلا کاراکتر M ایندکسش برابر 0، کاراکتر O ایندکسش برابر 1 و همینطور الی آخر کاراکتر I ایندکسش برابر 11 هست. در واقع اومد 12 بار این دستور پرینت رو برام انجام داد. چرا؟ چون این رشته نیم که اینجا تعریف کردم، این متغیر نیم، در واقع 12 تا کاراکتر داخلش وجود داره. منم گفتم به ازای هر کاراکتری که داخل این نیم یا همون متغیر نیم وجود داره بیا این دستور رو اجرا کن. الان بهش بگم خود کاراکتر رو هم پرینت کن. البته قبلش با یکم خط تیره از هم جداش میکنم که قشنگتر بشه. میگم کاراکتر رو هم پرینت کن. میبینید که متغیر کاراکتر که اینجا تعریف کردم هنوز هم وجود داره و آخرین بار مقدارش برابر این کاراکتر آی شد و من گفتم اینجا هم چاپش کن. خروجی رو پاک میکنم، اینا رو هم کامنت میکنم همگی و میرم یه مثال جالب تر بزنم. یه متغیر به اسم نامبر یا عدد تعریف میکنم و داخلش یه رشته میذارم.
در واقع میخوام با یه حلقه فور بفهمم که توی این متغیر نامبر چند تا کاما وجود داره. میام چی کار میکنم؟ میگم به ازای هر کاراکتری که توی این متغیر نامبر وجود داره بیا برام یه کاری بکن. دو نقطه رو هم میذارم، حتما باید بذارم. حالا میگم چی کار بکن؟ میگم بیا یه شرطی رو چک کن. چه شرطی؟ میگم if این متغیر کاراکتر برابر بود با کاما، من میخواستم بدونم چند تا کاما وجود داره. دو نقطه رو هم دوباره میذارم. حالا یا یه متغیر به اسم کاما رو مقدارش رو یکی اضافه کن. در واقع میخوام بشمارم چند تا کاما وجود داره. بعد که این کارو کردم و از حلقه اومدم بیرون، میگم متغیر کاما رو برام پرینت کن که بدونم چند تا کاما وجود داره. اینجا میبینید که زیرش یه خط نارنجی رنگ کشیده زیر این متغیر کاما، یعنی من یه جای کارم ایراد داره. روش که نگه دارم میبینید که نوشته undefined variable، یعنی در واقع میگه این متغیر کاما که من اینجا گفتم تعریف نشده. خب درست هم میگه، در واقع من اینجا گفتم متغیر کاما رو مقدارش رو هر دفعه یکی اضافه کن، ولی من اصلا از قبل متغیری به اسم کاما تعریف نکرده بودم که حالا بخوام مقدارش رو یکی اضافه کنم. به خاطر همین اینجا میام مثلا تعریفش میکنم، مقدارش رو برابر صفر قرار میدم. الان میبینید که دیگه اون خط نارنجی رنگ هم رفت. بیایم اجراش کنیم ببینیم چی میشه. میبینید که عدد 3 رو برام چاپ کرد. اول یه متغیر کاما تعریف کردم که مقدارش رو برابر 0 قرار دادم. چون اول بار میخوام کاماها رو بشمارم، مقدارش باید 0 باشه. از 0 شروع میکنم به شمردن. بعد یه متغیر به اسم نامبر تعریف کردم که یه عدد دادم که با چند تا کاما از هم جدا شدن. بعد حالا خواستم با حلقه فور این کاماها رو از هم جدا کنم. گفتم که به ازای هر کاراکتری که داخل این متغیر نامبر وجود داره بیا این دستورات داخل حلقه رو اجرا کن. این دستورات داخل حلقه چیه؟ یه شرطه. این شرط هم میگه اگه این متغیر کاراکتر که اینجا تعریف کردم برابر با این دشته بود بیا مقدار کاما رو یکی اضافه کن. این دشته هم چیه؟ برابر کاما هست. در واقع میاد هر دفعه چک میکنه، میگه خب اولیش برابر این 9 میشه، این 9 برابر این کاما هست. خب میبینید که این شرط برقرار نیست، مقدارش برابر فالس میشه. خب این کارو هم نمیکنه، میره بعدی. بعدی میشه این کاراکتر. خب بعد میاد دوباره چک میکنه، میگه مقدارش برابر این رشته هست، میگه آره. خب مقدار کاما رو یکی اضافه میکنه. بعد به عدد 8 میرسیم، میبینی که مقدارش برابر این رشته کاما نیست. در نتیجه این کاما رو مقدارش یکی اضافه نمیشه و میره سراغ کاراکتر بعدی. هر جا که به کاما خورد مقدار متغیر کاما رو یکی اضافه میکنه، هر جا هم که بهش نخورد میره سراغ کاراکتر بعدی. اگه اینجا بنویسم قبلش پرینت کن این متغیر کاراکتر رو، الان دوباره اجراش کنم، میبینید که الان اومد چی کار کرد. اول بار متغیر کاراکتر برابر 9 بود، 9 هم برابر کاما نبود، به خاطر همین رفت سراغ کاراکتر بعدی. کاراکتر بعدی چیه؟ اینه، این کاراکتر کاما هست، با این دشته برابره. اومد خب مقدارش رو یکی اضافه کرد، این متغیر کاما رو. بعد کاراکتر بعدی عدد 8، اومد با این دشته مقایسش کرد، این شرط برقرار نبود، رفت کاراکتر بعدی. خب الان که فهمیدیم چطوری کار میکنه، میخوام یه چیز خیلی مهم بهتون بگم. در واقع میخوام فلسفه این دو نقطه‌ای که اینجا استفاده میکردیم رو بهتون بگم. توی قسمت‌های قبلی دیدید که وقتی میخواستم بنویسم if یه دو نقطه آخرش میذاشتم و بعد یه مقداری هم جلو میومدم و بعد دستوراتم رو مینوشتم که بگم آره مثلا این دستوری که اینجا نوشتم متعلق به این شرط if هست. توی حلقه ها هم که میبینید از این دو نقطه استفاده میکنیم. ولی چرا از این دو نقطه استفاده میکنیم؟
بذارید من یکم اینتر اینجا بذارم که قشنگ تر بشه. خب در واقع وقتی یه خط با دو نقطه تموم میشه مثل اینجا یا اینجا، بعدش پایتون منتظره که یک بلاک از کد یا یک قطعه از کد رو بخونه و اجراش کنه که اون بلاک از کد یا اون قطعه از کد با فاصله گذاری مشخص میشه. مثلا من اینجا یه دو نقطه گذاشتم، حالا پایتون منتظره که یک بلاک از کد رو بخونه. این بلاک از کدم چیه؟ این دستور پرینتی که اینجا نوشتم به تنهای خودش یک قطعه از کد حساب میشه. حالا پایتون چطوری میفهمه این یک قطعه از کده؟ با این فاصله گذاری که اینجا گذاشتم و در واقع دارم به پایتون میگم این قطعه کدی که اینجا نوشتم یا این بلاک از کد که اینجا نوشتم که با فاصله هم مشخص شده متعلقه به چی؟ به این دستوری که قبل از علامت دو نقطه وجود داره. اینجا هم دوباره همینطوره، این شرط ایف با علامت دو نقطه تعریف شده. در واقع الان پایتون منتظره که یه قطعه کد رو دنبال کنه و بخونه که اون قطعه کد هم برابر این هست، این دستوری که اینجا نوشتم. حالا اون قطعه کد چطوری مشخص میشه؟ با این فاصله گذاری که اینجا انجامش دادم که داره میگه آره این قطعه کد متعلق هست به این دستور ایف. و در واقع میبینید که داخل این حلقه فور دو تا قطعه کد داریم. قطعه کد اول برابر این دستور پرینت هست که بعد از این دو نقطه اومده و با فاصله گذاری مشخص شده. قطعه کد بعدی هم برابر این دستور هست که بعد از این دو نقطه دستور ایف اومده و با این فاصله گذاری مشخص شده. در واقع اگه این فاصله گذاری ها رو مشخص نکنیم، پایتون نمیفهمه این یک قطعه کده یا یک بلاک از کده که متعلق به این دستوریه که قبل از علامت دو نقطه گذاشتیم. به خاطر همینه که یه دو نقطه میزنیم و بعد یه مقداری میایم جلو و دستوراتمون رو مینویسیم. چرا؟ چون میخوایم بگیم که پایتون الان باید این قطعه کد اینجا یا این بلاک از کد رو دنبال کنه. حالا یه کار خیلی جالب میخوام بکنم. بذارید اینو کامنت کنم و مثال قبلی رو از حالت کامنت در بیارم. میخوام این متغیر نیم رو اینپوت بگیرم. چی کار میکنم؟ میگم نیم مساویست با اینپوت، داخلش میگم که اسمت رو وارد کن. خب الان اجراش کنم چی میشه؟ فایلم رو توی ترمینال اجرا میکنم چون میخوام اینپوت بگیرم و پایتون توی افزونه کد رانر که اینجا دیده بودیم نمیتونست اینپوت بگیره. خب الان گفته اینتر یور نیم، یعنی اسمت رو وارد کن. بهش میگم مثلا علی کریمی. بعد اومد چیزایی که وارد کردم رو داخل این متغیر نیم قرار داد، حلقه فور رو اجرا کرد و بعد این دوتا دستور پرینت رو اجرا کرد. ولی میتونم این ورودی رو داخل خود حلقه هم بگیرم. اینجا میدیدید که یه ورودی گرفتم، قبلش داخل این متغیر نیم قرار دادم و این حلقه رو اجرا کردم، ولی میتونم این اینپوت رو داخل خود حلقه بگیرم. چطوری؟ میام اینو کامنت میکنم. اینو میخوام توی این مثال بهتون نشون بدم. اصالت کامنت درش میارم. میگم به ازای هر کاراکتری که توی اینپوت وجود داره اینپوت رو اینجا مینویسم و بعد بهش میگم اینتر نامبر، یعنی عدد وارد کن. در واقع به جای این که بیام قبل از دستور فور یه ورودی بگیرم، داخل خود فور یه ورودی گرفتم و بعد گفتم به ازای هر کاراکتری که توی این ورودی وجود داره حالا بیا این دستورات داخل این حلقه فور رو انجام بده. خب توی ترمینال اجرا میکنم این فایلم رو. الان همون اعداد رو بهش میدم، اینتر که بزنم میبینید که دوباره همون کارو کرد. در واقع اول اومد ازم یه ورودی گرفت و بعد اومد دستورات داخل حلقه رو با اون ورودی که گرفته بود داخل خود حلقه انجام داد. برای اینکه یکم قشنگتر و واضح‌تر بشه این دستور پرینت داخل حلقه رو کامنت میکنم. الان دوباره اجرا میکنم.
میبینید که الان به هم میگه ورودی رو بده، این عدد رو بهش ورودی میدم و بعد هم به هم گفت سه تا کاما توی این ورودی وجود داره. در واقع به جای این که قبل از حلقه بیام ورودی بگیرم و بعد حالا اون حلقه رو روی اون ورودی اعمالش کنم، اومدم داخل خود حلقه، اینجا میبینید که یه اینپوت گذاشتم، گفتم به ازای هر کاراکتری که داخل این ورودی وجود داره بیا حالا این دستورات داخل حلقه رو انجام بده. و بعد هم اینطوری فهمیدم که سه تا کاما داخل این رشته اعدادی که اینجا دادم وجود داره.